چیدمان تصاویر در ورد. بعد از درج تصویر نمیتوان به راحتی آن را با درگ کردن ماوس در محل دلخواه جابجا کرد و اگر متنی هم وجود داشته باشد با درگ کردن تصویر فقط بین متن قرار میگیرد. برای آزاد کردن تصویر پس از انتخاب تصویر از زبانه فرمت در گروه ارنج بر روی گزینه رپ تکست کلیک کنید. گزینه In Front of Text را انتخاب کنید. اکنون به راحتی می توانید تصویر را در هر جای صفحه جابجا کنید و اگر متنی هم وجود داشته باشد تصویر بر روی متن قرار می گیرد و روی آن را می پوشاند. در ضمن با استفاده از کلیک راست روی تصویر انتخاب شده به گزینه‌های رپ تکست دسترسی دارید. همچنین با انتخاب تصویر آیکون رپ تکست در گوشه بالای تصویر نمایش داده می شود. بررسی حالتهای مختلف رپ تکست. گزینه اینلاین ویت تکست در حالت پیش‌فرض است و به عنوان یک کاراکتر در متن عمل می کند. گزینه اسکوئر باعث می شود که شکل به صورت مستطیل در نظر گرفته شود. متن اطراف مستطیل قرار می گیرد. گزینه تایت باعث می شود متن اطراف تصویر قرار بگیرد، یعنی تا جایی که دو طرف خالی است متن قرار می گیرد. گزینه through باعث می شود که متن تصویر را به طور کامل احاطه کند و در بسیاری از مواقع عملکردش شبیه تایت است. برای اینکه بتوانیم به طور دقیق تفاوت دو گزینه تایت و through را متوجه شویم، لازم است از گزینه edit wrap point برای ویرایش نقاط wrap text استفاده کنیم. همانطور که می‌بینید نقاط قابل ویرایش نمایش داده می شود. برای اضافه کردن نقطه جدید هم می‌توان از Alt به اضافه کلیک استفاده کرد. همانطور که ملاحظه می‌کنید متن داخل شکل قرار می‌گیرد. کلید Alt را نگه داشته نقاط بیشتری را کلیک می‌کنیم. اکنون به راحتی تفاوت دو حالت را می‌توانیم متوجه شویم. حال می‌توان متوجه شد که حالت through هست و اگر گزینه تایت را استفاده کنیم تفاوت کاملا مشخص است. در حالت تایت متن داخل شکل نمایش داده نمی شود، ولی در حالت through متن به طور کامل شکل را در بر می گیرد. گزینه top and bottom باعث می شود که متن بالا و پایین تصویر قرار بگیرد و دو طرف تصویر متنی قرار نگیرد. گزینه behind text باعث می شود که متن روی تصویر قرار بگیرد یا به عبارت دیگر تصویر زیر متن قرار بگیرد. گزینه In front of text باعث می شود که تصویر روی متن قرار بگیرد و تصویر را آزادانه بتوانیم در هر نقطه‌ای جابجا کنیم. یکی دیگر از ابزارهایی که برای چیدمان تصویر استفاده می شود پوزیشن است که دارای 9 حالت مختلف برای قرار گرفتن تصویر به صورت اسکوئر نسبت به متن در یک صفحه است. گوشه سمت چپ بالای صفحه، وسط بالای صفحه، گوشه سمت راست بالای صفحه. برای اینکه بتوانیم محل تصویر را ببینیم، زوم صفحه را کم می‌کنیم. حال دوباره از زبانه فرمت در گروه ارنج گزینه پوزیشن را انتخاب کرده ادامه حالت‌های دیگر را بررسی می‌کنیم. گوشه سمت چپ وسط صفحه، مرکز صفحه، گوشه سمت راست وسط صفحه، گوشه سمت راست پایین صفحه، وسط پایین صفحه، گوشه سمت چپ پایین صفحه. پس از درج تصویر و آزاد کردن آن می توانیم به راحتی با استفاده از ابزارهایی چرخش، ترازبندی، یکسانسازی فاصله، گروه بندی کردن، تغییر اندازه دادن و ترتیب قرار دادن تصاویر را کنترل کنیم. ابتدا یک تصویر را از مسیر درایو C، شاخه ویندوز، شاخه وب، شاخه اسکرین درج می کنیم. از بخش سایز اندازه آن را تغییر می دهیم. با انتخاب گزینه In Front of Text آن را آزاد می کنیم. تصویر را با کنترل به اضافه درگ تکثیر می کنیم. پس از انتخاب تصاویر با استفاده از گزینه Distribute Horizontally فاصله بین تصاویر را یکسان کنیم. با استفاده از گزینه‌های ترازبندی تصاویر را در یک راستا قرار می‌دهیم. پس از انتخاب تصویر با استفاده از کلیدهای Alt به همراه کلیدهای جهتی چپ و راست می‌توانیم تصویر را 15 درجه بچرخانیم. الان 4 تصویر با هم می‌چرخند.
برای چیدن تصاویر در کنار یکدیگر هم می توانیم از فلیپ هوریزونتال و فلیپ ورتیکال استفاده کنیم. ابتدا از تصویر اول یک کپی تهیه کرده به هم می چسبانیم. حال با استفاده از فلیپ هوریزونتال تصویر دوم را می چرخانیم. دوباره دو تصویر را انتخاب کرده در پایین آنها کپی می کنیم. و در نهایت از گزینه فلیپ ورتیکال استفاده می کنیم که شکل جدیدی ایجاد شود. در ضمن وقتی که بخواهیم ترتیب قرار گرفتن تصاویر را بر روی هم کنترل کنیم از Send to Back و Bring to Front استفاده می کنیم. گروه Send to Back دارای سه گزینه است. Send to Back باعث می شود تصویر انتخابی به زیر همه تصاویر انتقال یابد. Send to Backward باعث می شود تصویر انتخابی زیر یک تصویر انتقال پیدا کند. Send Behind Text باعث می شود متن روی تصویر قرار گیرد. گروه Bring to Front دارای سه گزینه است. Bring to Front باعث می شود تصویر انتخابی روی همه تصاویر قرار گیرد. Bring to Forward باعث می شود تصویر انتخابی روی یک تصویر بالاتر قرار گیرد. Bring in front of text باعث می شود که تصویر انتخابی روی متن قرار گیرد.